سلام رفقا، حالتون چطوره؟ من ایلیا هستم و خیلی خیلی خوش اومدید به چنل خودتون. بالاخره برگشتیم بعد از 1 ماه با یک ویدیوی جدید و جنجالی دیگه. اول از همه این که عذرخواهی میکنم بابت نبودم در این 1 ماه اخیر. خیلی سرم شلوغ بودش، نمیتونستم واقعا فعالیتی داشته باشم، ولی در 1 ماه آینده، در 2-3 هفته پیش رو، هر روز نه ولی یک روز در میون ویدیو خواهیم داشت. حالا توضیح میدم به چه شکل خواهد بود. ولی قبل از اینکه بریم حالا سراغ ویدیو، حتما لایک کنید، اگر جدید هستید به چنل سابسکرایب کنید و یک کامنت بذارید. من همه کامنت ها رو میخونم و با حمایتتون به هم انرژی بدید. دمتون گرم. بریم سراغ ویدیو. قسمت اول ویدیو چند تا رید و فایت هستش که مربوط تقریبا به 2 هفته پیش میشه که با 2 تا تیک تاکر عرب ریکورد کردیم، که یکیش فارسه، فکر میکنم خیلی ها بشناسنش چون توی زمینی اکسید معروفه تقریبا توی تیک تاک. یکی دیگه هم صدو، یا حالا نرم تلفظش رو درست میگم، SADO اسم کاربریشه. میتونید برید فالوشون کنید. اگه از طرف من میرید برای اولین بار براشون یه دونه کامنت بذارید که مثلا یه قلب بذارید با اسم ایلیا جلوش، یعنی اسم من اومدید. میتونم گرم بابت حمایتتون. اینجا تورتاش خیلی زیاد بودش، بچه ها خیلی زود راش دادن داخل. من گفتم به دوستم که این اسمش پوریا بود، این دوستمون مهمونمون بودش تو این اپیزود از ریکورد. بهش گفتم که سیفورا رو بده، من از پشت بیس برم که سیفورا رو دراب کنم. اینجا یه لحظه نگاه کردم دیدم پر تورته، سلامو کردم، 2 تا تورت به هم داشتن گفتن سلام. جونم شدش 60، ولی واکنشم چون سریع بودش تونستم بیام سریع بیرون. اینجا هم که همشون با تورت در حال مردنم. HP منم شدش 19. حالا هیل میکنم. خب اینجا C4 رو میذارم که چون اینور تورتا زاویه نداشته از توی در نگاه کردم، از اینجا میتونیم راحت تورتا رو با گان بزنیم بیاد پایین، چون راکت دیگه نمونده برامون، راکت همون تموم شده. اینجا بازه، اینجا یه نفر رو دیدم تا میام بزنمش. یه تورت اینجا میبینم، مجبورم اول تورت رو بزنم که پارم نکنه تورت. بعد اینجا یه دونه در دیگه است، اینجا C4 آخر رو میندازم دیگه. هیچ C4 راکتی دستمون باقی نمونده از اینجا به بعد که منفجر میشه و میبینیم که یه دونه بانکر تور هستش که رفته توی بانکر. یه دونه C4 کم داریم، ولی خب بیرون هم نمیتونه قاعدتا بیاد. TC هم اگه دقت کنید رفته چون بیلدینگ بلاک نیستن. اینجا یکیشون راش میده، یکی دیگه 3 نفرن میزنیمش. بعد یکی دیگه هم از این ور صدا پاش اومدم شوکه شدم اینجا یه لحظه، ولی نشستم و هیپ فایرش کردم، در نتیجه کار در اومد. و اینجا دیگه 2 تا رو زدیم، یکیشون همون پایین همونجا هستش، نیومده از اونجا بیرون، که دستش هم احتمالا همه لوتای خوب و مهم هستش. و اینجا TC رو میذاریم و ازم من میرم که یه دونه متریاله ساخت یه C4 دیگه رو از بیس بیارم، که اینجا البته یه دونه سوم شخص میادش که مثلا کمک کنه به اینا، که اینجا هیدشون میزنم با که یه بادی هم میخوره، ولی عجیبا نمیمیره. آرمورش هم استخونی بود. اینجا یه بار دیگه میره و دوباره حالا میاد اینجا سورپرایز میخواد منو از بک بکنه که مثلا گرابم کنه که میزنمش. حالا شاتگان داشتش میستاد، همین شاتش رو راحت میتونه کیل کنه. ولی خب اینجا با یه C4 دیگه برگشتم، الان 2 تا الان ساختم. اینم در آخره. دوتاشون اینجا فکر کنم یکیشون هم تخت داشتش، حالا اون زیر میزنیم منفجر میشه، میریم تو و همونجور که حدس میزنید DC دادم با تمام لوتا. و حالا ما اینجا تورت کمپ میکنیم، ولی حالا معلوم نیست کی بیان اصلا تورت بکشتشون، ما آفلاین باشیم بیان تورت رو خراب کنن و حالا هزار تا اتفاق دیگه ممکنه بیفته. در این باره میخوام بگم که دقیقا 1 ساعت بعد از زمانی که این ویدیو قرار آپلود بشه، یک آپدیت بزرگی برای اکسید منتشر خواهد شد که توش اسلیپرها اضافه شده. ما الان یه 5 ماهی بود منتظرش بودیم. حالا اسلیپرها چیه من براتون به صورت مختصر توضیح میدم. اسلیپرها اینجوریه که شما وقتی که از سرور میخواین دیسکانکت بدید، یعنی مثلا بازی رو میبندید میخواین آفلاین بشید، کاراکترتون آفلاین نمیشه، کاراکترتون تو همون بازی میمونه، میخوابه در واقع، و مثل یک کاراکتر خوابیده هستش و قابل لوت کردن هستش. یعنی شما دیگه نمیتونید هیچ لوتی رو DC بدید و به همین دلیل
میتونم بگم 90% ریت هایی که اتفاق خواهد افتاد آفلاین خواهد بود و اینطوریه که شما باید دیگه الان از مثلا اگر سولو پلی میدید حتما گروه پیدا کنید، با هم زندگی کنید، لوت هاتون رو در دسترس هم قرار بدید، چون که ممکنه شما آفلاین باشید دوستتون آنلاین باشه و فقط دوستتون بتونه دفاع کنه و اگه لوتی نداشته باشه برای دفاع کردن نمیتونه هیچ حرکتی بزنه و همه چی از دست میره. باید به هم بیشتر اعتماد کنید، کارهای گروهی بعد کارهای گروهی رو تقویت کنید و بیس های بزرگتری بزنید و فارم بیشتری خب قاعدتا نیازمنده برای اینکه بیس بزرگتر فارم بیشتر میخواد که آفلاین رید نشید، یعنی اصلا مورد تارگت قرار نگیرید، چون به محض اینکه آپدیت اتفاق بیفته سرورهای همه سرورها قرار وایپ بشه، سرور مانتلی، سرور ویکلی، بی آی ویکلی و غیره و اسلیپرها که اضافه میشن. شما اگر یک بیس کوچیکی داشته باشید به محض اینکه آفلاین بشید را مورد تارگت یک کلن قرار بگیرید در جا رید میشید و همه چیتون از دست میدید، جایی هم نمیتونید لوتتون نگه دارید. خب بریم سراغ ویدیو. ما اینجا در واقع داریم ترد پارتی میکنیم، اینکانتر رید میکنیم. اینجا یک کلن اومده بودش که همسایه‌مون رو رید کنه و ما اینجا میایم که کمکشون، البته کمک که نمیشه گفت، شما با همسایه‌مون هم حالا آنچنان روابط دوستانه نداشتیم، اومدیم که مثلا یه حرکتی بزنیم اذیتشون کنیم ببینیم آیا میتونیم لوتی ازشون در بیاریم، ولی ماشاءالله اونقدر تعدادشون زیاد بود که فایده نداشتش که دوستام همون اول بسم الله مردن، منو تنها گذاشتم. من یکیشون حالا راکت کردم، یکی دیگه شون هم با آیکی زدم که دیگه سومی خب منو زدش. بعد اینجا ریدو شروع کرده بودن، ما اونجا همه مردیم. اینجا من یه هدو میزنم طرف میمیره، بعد یکی دیگهش میاد بیرون میخوام بزنم که پارم میکنه رسما از فاصله سیمتری همون میزنه و هم سمت چپ هم یه نفر دیگه با آیکی همون داشت میزدش. در واقع دو نفری گرفتن رو همین دلیل انقدر سری مردم. اینجا دوباره برمیگردم، اینجا همشون توسط تورت همسایه مرده بودن. من آخرین نفرشون رو میزنم، شروع میکنم به لوت کردنشون. اینجا دوباره این میاد سری گانو برمیداره که مثلا یه حرکتی بزنه که منم میگم بچه بیا پایین، سرمون درد گرفت. و اینجا در واقع همه اون کیتایی که از دست دادیم از اول و پس میریم، همسایه‌مون بودش که نزدمش. این کیتایی که پس گرفتیم و حالا اونا رو خالی میکنم توی بیس، برمیگردم به صورت نیکد و با یه دونه سار که جوینم بیشتر کیل میتونم بگم دوباره برگشته بودن و مثل اینکه ریدو تقریبا به جای خوبی رسونده بودن چون تی سی رو داشتن. یکی رو اینجا کیل میکنم، یکی دیگه رو یه اچ پی دمیج میدم، برمیگردم که ببینم حرکتی میشه، پاره میشم دوباره، یعنی پشت دیوارم این دفعه میمیرم. خیلی خوب بود. پینگم فکر میکنم یه ذره مشکل داشت، پینگ سرور CIS این سروری که دارم این حرکتایی رو توش میزنم. در نتیجه اینا هم پلیرهای اوکراینی ان، در نتیجه پینگشون از من بهتره، پینگ من دائما زرد. اینجا هم اونقدر تعدادشون زیاد بود گیج شدم کدومو بزنم، در نتیجه خیلی کار احمقانه‌ای بود و هیچ حرکتی نتونستم بزنم. اومدم اینجا کمپ کنم، خیلی اینکه مثلا پیدام نکنن، که اومدم بالا دیدم این دید راکتو زد تو صورتم، جلال خالق نمردم، اچ پیم 30. فرار میکنم، اینجا یه راکت دیگه میزنه دم پام دقیقا، ولی بازم نمیمیرم. یعنی نمیدونم سوپرمن شده بودم یا چی، کلا نمیخواستم بمیرم. و اینجا که دیگه AK هم ریجستر نمیشه تیراش و میزنتم. خب اینجا من هادمو عوض میکنم از اینجای ویدیو به بعد، هفته فکر میکنم یه هفته پیش عوض کردم هادمو و اینجا تقریبا ساعت اولی بودش که با این ها داشتم پلی میدادم، خیلی زود بهش عادت کردم و اینجا داشتم فرندلی پی وی پی میکردم. این یه صحنه از اون بودش و بعدش میریم یه دونه رید با کلن اولم میکنم، کلن FL که بیشتر ویدیوهامو با همونا میگیرم. اینجا سرور TR هستش، TR 15 سرور 5x که کلن H1 دو تاشون آنلاین بودن که ما شروع میکنیم راکت کردن. دوستم اینجا راکت رو با اختلاف خیلی زیادی میس میده، همینجوری میره برای خودش. من داشتم میخنده، داداش راکت رو میسادی میخندی مشتی. بعد فارم هم نمیکنه بچه ها، این هیچی فارم نمیکنه رسما، فقط میاد پی وی پی میکنه و لوت هدر میده. اینجا هم یه نفر اومدش که مثلا کمک این کلن کنه، گرفتم روش خیلی دمیجش کردم، نمورد، نمیدونم چرا. مد داشت البته میزد، یه هد و سه تا بادی خوردش. اینجا یه بادی دیگه میزنه و بچه ها کارشو تموم میکنن، لوتشو باز میکنیم. دستش 3 تا راکت بودش و 6 9 تا 10 تا مدیکت بوده و یه ایکی پر.
اینجا رید ما تمام میکنیم. من شروع میکنم به تورت ها رو راکت کردن، چون خیلی تورت داشتش این بیس. اینا حرکتی که باید بزنن اینه که برای هر مثلا به ازای هر یک تیسی مثلا یک حد مجازی از تورت بتونی پلیس کنی برای اون بیس. یعنی مثلا 12 تا مثلا به ازای هر یه تیسی باشه که دیگه یه بیس رو نیام پر 100 تا تورت بکنم، اونجوری نمیشه رید کردش. خب خیلی یه چیز ایمبات در واقع دیگه، ایمبات قانونی که راحت میگیره روتون رو در ثانیه میبینید. حالا تو این آپدیتی که آخرش اومد یه ذره نرفش کردن، سرعت زدنش کمتر شد، دقتش هم کمتر شده، در نتیجه میشه یه حرکت هایی زد، ولی باز هم باید یه دونه حد اکثریتی بذارم براش. اینا هم لوتاشه که ما البته برای لوت هیچ وقت رید نمی کنیم هیچ بیسی رو. بعد اینجا دوباره سرور CIS که با همون کلن FL دارم دوباره پلی میدم. اینجا یه نفر رو از پشت گراب میکنم، تیم میتش رو میبینم از اون دور داره میاد، سریع اینو لوت میکنم، اون دوره داره میاد. میرم پشت این سنگ کاور، میرم سنگ متال که بیاد بتونم فایتش رو بدم. یه هدش رو اینجا میزنم، اینجا یه بادی شات میزنم، ریجستر نمیشه، شاید هم هد بود نمیدونم. با تامی راشش رو میدم که دیگه وان اچ پیش کلا یک بودش و با یه دونه تیر 2 تا تیر میافته. اینجا هم یه ذره فارم کردم، یه نیم ساعت اینا نیاز داشتیم واقعا. اول وایپ بودش، ما سرورای هفتگی پلی دادیم به مدت 1 ماه، به خاطر همین هر هفته مجبور بودیم که دوباره از اول شروع کنیم، ولی خب 5x بود دیگه میارزید. 5x کلا خیلی خوبه. اینجا یه نفر، من ریکوردم آف بودش، اینجا یه نفر با هلی داشت میچرخید این کادوها رو لوت میکرد، خورد توی زمین مرد. اینجا یه نفر دیگه اومدش، من دست من بچه دیدید پر بودش، یه نفر اومدش با تامی گرفتم روش پارش کردم، دستم پر لوته چون خودم هم داشتم فارم میکردم. مجبورم که اینجا یه دونه 1 در 1 سریع درست کنم، توش باکس و اینا بذارم که لوتا رو توش خالی بکنم و سیف کنم لوتا رو. دست همشون پر لوت بودش، منم دیگه جا نداشتم بیشتر از این بذارم و واقعا هم نمیخواستم که ولشون کنم برم، چون اول وایپ دوباره میگم هر لوتی با ارزشه. حالا آخر وایپ بود مهم نبود، ولی اینجا اول وایپ. این یه دونه بیس بودش که صاحبش اونجوری زدم برای اولین باره. بعد از دوستم خواستم که بیاد پوستم کنه با هلی بتونم برم بالا چون توی بیسش تقریبا میتونم بگم خیلی مدل داغونی بود. اینجوری فرنیسا رو گذاشته بود بیرون فقط با حفاظت یک تورت و ما راحت رفتیم که اون فرنیسا رو لوت کنیم، ولی حالا خودش هم آنلاین بود، مجبور بودیم اول خودش رو بکشیم. اینجا یه دونه دمیجش رو میدم، میره تو سری تو تورته. اینجا یه دونه دمیج با یه دیگه میزنم، ایمم اینجا خراب میشه، کاراکترم گیر میکنه، سری میدونم اشتباه میکنم، 20 نمیگیرم. دوستم اینجا میاد کاورم میزنتش که ولی در آخرین لحظه میبنده، در نتیجه داخل بیسش کولش میمونه، نمیتونی لوت کنی. اینجا دوستمون میزنه، یه بار دیگه اسپان کرده، دوستمون لوت میکنم. اینجا راش منو میخواد بده که پارش میکنم و حتی فرصت نمیکنه که در ببنده. لوتش میکنم، باکساش میگم اون پایین یه دونه تورت هستش که من میده اون باگه که اونجا نشست اون باگ چیز اولش خودم سکته کردم یه دفعه اسپان شد جلوم بعد از اینکه مرده، ولی اون باگه. اینجا باکساش میبینم پر لوت هم هستش، منم دستم پر متاسفانه. دوستم هم مرده بودش، داشت از بیس برمیگشتش. لوتا رو من اینجا نشون میدم، یه باکس پر گان داشتش. اینجا دوستم بالاخره برمیگرده، میام پایین که براش گان و اینا دراپ کنم که بره هلیشو بگیره، منو دوباره بیاد بوست کنه که وقتی میخواد بره هلیشو بگیره این راششو میده. من به اشتباه همونو هم دوستمو میکشم همینو، ولی به هر حال و بعد دوباره حالا برمیگرده و ما آخرش هلی رو در میاریم، ولی دیگه اون لوتایی که اون داخل بود رو نمیگیره. و بعدش هم میایم طرف بیس. وقتی که اومدیم طرف بیس بچه‌ها گفتن داریم رید میشیم و همون کلن هم هستش، دقیقا همونایی که باشون درگیر بودیم. الان 3 تا فول متال اومدن، من اینجا هامی و اسنایپ هم یکی ندارم متاسفانه. دمیجمو دادن یه ذره، من رفتم از اون دور زدم از بکشون در بیام. اینجا دوستانو که زدم اسپان تازه بود، اینجا من یکی رو کیل میکنم، آقای اسپید که اسمش ابوله، خیلی وقت پلی میده، خیلی خوبی. یکی دیگه شون هم کیل میکنه اسپید.
و آخرین نفرشون مونه. من راشش رو خیلی بد دادم، AK فول متال بود، منم هزی و تامی و میکشتم، ولی دوستم هم میکشه بعد من چون HP نداشتش. دوستم یه فایت قبلش داده بود، زده بود فول متال رو. من اینجا سریع اسپام میکنم، حواسش به من نبودش. AK رو برمیدارم از جنازه یاروی و فینیشش میدم و تنها کاری که الان میکنم سریع سیل میکنم که نتونن دیگه دوباره بیان تو و شروع میکنم سریع تعمیر کردن بیس. بعد از اینکه کیتا رو حالا برداشتیم، در واقع یه دونه در مونده بود که برسم به داخل، یعنی به مین لوتمون، به هسته بیس، که سر موقع من رسیدم و من و اسپید رسیدیم و تونستیم نجات بدیم و ریدو فیل کردم. و اینجا دوباره و وقتی من دارم تعمیر میکنم تقریبا مثلا 1 دقیقه بعدش هنوز دارید میبینید دیگه، همچون تایمی نگذاشته، من دارم هنوز تعمیر میکنم. و اینجاست که دوباره صدای C4 صدا پاشون میاد و بعدش هم صدای C4 کردنشون، که من اینجا سریع شروع میکنم دیوار گذاشتن تا جایی که بتونم یه دیوار شروع میکنم بذارم، هانیکام میکنم. احتمالا هم از اونجایی که خیلیاتون بدونید میتونید که بدون اینکه در معرض محیط باز باشید به طور مستقیم از پشت دیوار ساخت و ساز کنید اون طرف دیوار رو و دیوار بذارید، کفه بذارید که باعث بشه که کسی که داره رید میکنه مجبور شه بیشتر راکت و C4 استفاده کنه. و اینجا هم راششون رو میدیم، نفر آخرشون رو میزنیم و رید و فیل میکنن. امیدوارم لذت برده باشید. پیس اوت.